اما بشنویم از تحولات میدانی منطقه در نوار غزه از زبان همکارم یونس شادلو، خبرنگار گروه دفاعی صدا و سیما. آقای شادلو سلام بر شما، بفرمایید امروز در نوار غزه چه خبر بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم، عرض ادب و احترام خدمت شما های زهویان و همه بینندگان عزیز بخش خبر 21. خب همچنان ایلات مهمترین هدف نظامی نیروهای مقاومت یمن و عراق است. مقاومت عراق ساعتی پیش این بندر مهم و راهبردی رژیم صهیونیستی که پایگاه اصلی نیرو دریایی هست و با پهپاد مورد هدف قرار داد. این پهپاد با عبور از آسمان اردن و لایه‌های پدافندی این کشور و آسمان رژیم صهیونیستی خودش رو به ایلات رسوند و اونجا رو مورد هدف قرار داد. اما همزمان مقاومت عراق از یک موشک جدید کروز خودش رونمایی کرد که بسیار شبیه به موشک کروز قدس ساخت دولت انقلابی یمن هست. این موشک حدوداً برد 1800 کیلومتری داره. اما در نوار غزه رژیم صهیونیستی همچنان به بمباران‌های سنگین خودش داره ادامه میده توسط بمب‌های آمریکایی در منطقه خان یونس، شهر غزه و به خصوص اینجا که درگیری بسیار هست در شمال شهر غزه و جنوب شهر غزه. رژیم تلاش کرده که از سمت جنوب شهر غزه اونطور که ادعا کرده ارتباط به طور کامل شهر غزه رو با جنوب قطع بکنه، اما همچنان درگیری‌های سنگین اینجا ادامه داره و ارتباط زمینی شهر غزه و جنوب نوار غزه منطقه خان یونس همچنان برقرار هست. حملات ضد زرهی که مقاومت انجام داده با راکت‌های 105 یاسین هست که تونسته از زره تانک مرکاوای مارک 5 که مدعی بودن غیر قابل انهدام هست عبور بکنه. اما همزمان دبیرکل حزب الله لبنان اعلام کرده که اگر بمباران‌ها ادامه پیدا بکنه دامنه جنگ گسترده‌تر خواهد شد. همچنین سید حسن نصرالله اعلام کرده که در صورت اینکه سید حسن نصرالله اعلام کرده که ناوهای آمریکایی در مدیترانه ما رو نمی‌ترسونن و ما برای اونها چیزهای آماده کردیم. ناوها حدود فاصله 300 کیلومتری دارن با مرز لبنان، اما لبنان چگونه میتونه با این ناوها مقابله بکنه؟ با موشک‌های کروز خودش که بردی حدود 400 تا 1000 کیلومتر دارن، ضد اهداف دریایی هستن و این موشک‌ها سابقه اصابت و انهدام ناوچه سایر رژیم صهیونیستی رو در جنگ 33 روزه داشتن. در خدمت شما هستم. خیلی متشکرم آقای شادلو، خبرنگار گروه دفاعی خبرگزاری صدا و سیما.